تشخیص دستشون تمیزه؟ ما موندی یعنی ما چیز یاد ایره نوریم چه بخیر خواهد سی ضربه است که خواهشی که ظلم خوش آمدید. امیدوارم تا پایان این ویدیو همراه ما باشید. خب دیروز زهرا خانمی برنجاسل بسته بندی که قرار رو به اون رو بیم بفروشیم شاید من داخل روستا من تشخیصونیم شونه لباتا چم رندم هونیل مردم من تشخیصونیم شونه. سلام خوبی؟ ممنون سلام باش خود من داخل روستامه برنج سلامون میسنه یا نه داخلی ده آشنا داری یا همینطوری خبره بخواهی ببینیم ایریا باید بحثی کرده ده دوی تیسونه سلام خوبی خاله؟ سلام ایگم یه دو برنزاست که خیر؟ دستشون تمیزه؟ تمیزه این کوه نه؟ این کوه یه دسته ها که تاپی برای من دست برنه اینجا یه چه اون بالا هیا بفهم دست نمیشینی؟ نه دست برنه بیا بشین نه دست برنه سلام خاله نونی کسی بخواه اشکنن نشاسی بخواه والا نونم تازه به همین ندونه یه دوری که یه خاله برنج سر ده فروشی به تقریبش هنه اونو داره برای کچه دست برنه دست برنه خوش سلام يلا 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 سلام يقولون برنزات رخيصة برنجاش؟ بسه چقدر؟ بسه 20 تومن دستان دیدهش که میخوام نه نونم برای پرده هزار که میخوام
دسترده ممنون دسترده سلام يوم بالانجاز دارو اخي راسته 20 تومن داری یک کمی بیگدار دستانه Acho que assim que ainda tinha essa loja, ainda tinha que eu tinha ainda essa نونی کسی بخواه نه؟ همین دیگه اشیا تا بخوانی خاصی دید داری بچه سوال دستانه وقتی دشه دارم دستانه خبرم ایبا کلشو میکنم باش یالا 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 سلام خانم برنزاس میخواستی؟ سلام خوبی؟ سلامتی بیگم برنزاس میخواستی؟ برنزاس دسته چقدر؟ بسه 20 باش دستم کاموس هدا پیش براست دستانه باش چند بسته شد یا چند تا زینه اون بیام دیگه فیلممون نجیز باش تا بیام شو کوچه بشیم یا خب دستانه سلام تو باش بیا بشینی نه دستانه تا بعد اول طرف بودنیم پیله شد بنزیان رو بسای سخت میدیم خبرون علاده برین تا بریم کلبه کلبه ستوری چی؟ اصلا خبر محصول نداری؟ محسود که فعلا نگم تا یه هفته نه ایلان زنگ بزنه نه مرخصی دنه ولی خب همینطوری ترا مثلا راندن کلانتری بگون اگوی اینی لیمو برسته بچه میری زدیم میدونی نو تحصیلات کنی؟ مال تا خبره صبران رامنی خیلی پس صبحی که من رفتم نگفته حالا خیلی باید روشنش کن خب سلامتی ما در رفتم برنز حاصلم فراتم سید سن با پیچو ایچی نیابی بسونی نه من تازه ای بسیده لنچیس ها یه مقدارم خون پیلان خود خودی کلن فکر کن یا 100,000 تومن رو بیان درسته دی بیامو هیچی خاصی نیو بیان فراتم شده کم وسیله با شیسته مازن سید رفتم استایم و محسود هم خوبه ایگاه زهرا بگه اشتباه کردم شرمنده این کار دیده جانگم زهرا خود زیاد سیش اینی نیت خود از ای بدبخت کرده زهرا خرچی بود حال زنده ایش توریه چرخ جرم خود بیشتر کرده گبرا با شاکین صحبت کو من گم باشه دلا تمیایی تا یه روز برایم باش صحبت کنیم دا بداخره هرچی بود هم الان دا بیشتر به دستش دل خوره
حالا اوسان فقط پیتش خواست ولی الان به خاطر چه زیشم بیشتر باش دل خوره. ولی خیرمشی که میگه مسعود هنچی داخل زندان بمونه سودی نه. هر چقدر که مسعود بلی داخل زندان همون قدم پیل گیره نیا پیل خود این نی بود. حالا یه روز برین تیش ها سندن خیلی یکی 2 روز ده بیشتر به وقتش نمونده. ده 2 روز ده سرمایه یکی 2 روز ده بیشتر وقتش نمونده. چراش نیما؟ تا 2 روز ده خاصا هیچ کاری نیتونیم کنیم ستایی ترین بیمش. اگر هم سند اگر هم برای سند وردار مطمئن و طلبکاره 2 روز ده همه شون زمی بون با هم یا نمیرو. نونو والا با پیل کار کردنی یا چی این هم اصلا کار کردن داخل هیچی نی بود. این ده قسط خب مرد قسط نیست؟ ده قسط ده 50 تومن بی یعنی بود 100 تومن باید زخی که باید چی هم اضافه بین تقریبا یه 120 تومن ممونیشون. حالا ما کن بسا کار مسعود لو بویسه بیرون باید چینش کنیم. ها؟ هر زمان که برای پلیس تو تا پیدا کنه ولی خنونم جایی نم خنوری که برای خبره کرو آواره چی؟ بکنم من یه زایده ندارم مفیدانه نه نونم ده اجرم مجبوری بره گرسنه دارداش مطمئنم طلبکاره لی روزه نمورو چون الان هم خود دادگاه شوگه به خاطر سندی چی جروشه هیچی نگی پیل خجور نی بو قاعدتا هیچ که نیتر من درست 100 میلیون زور کن ستایی تری هم داخل این وضعیت کشور و داخل این وضعیت چه پیل کارگری این اصلا هیچی نی بو. یعنی هیچ جای کاری نیست چون مثلا یه ماه زیرتر پیشه بیر مثلا یه ماه سیشو کار کنم هیچ کاری دائمی نی کاری که تو بلدی خیلی چی در حد تمیزکاری و این نه آقا ثابت نارن که ما مثلا باید تایسته کار آقا از قلب بینه با پیله کل جور کنم خدا من درست خیلی جوری نی بود جور کنی من الان تلاش خو میکنم که طوری بترم جورش کنم خنونم میشکم پیل قرضی نیده بدبختی همه خشون مشکل داره چی پیل خرزیده و یا چی؟ پیل کمی هم نیست که اصلا بخوام قرضی بین بعدش هم ایما های پیل قرض کنیم باز های مشکل اضافه بسر مشکل الخم مثلا الان ما بخاطر که بده کار بیم بده کاری نتایسیمی رنج سند ازاره کنیم الان پیل سند هم نیم دوباره برایم پیل قرض کنیم باز یا مشکلی یا سر مشکل خب هم یادم نبی همین کرساب سند زنجم زیان رو به اون رفت داخل بیمارستان ده ما خب اصلا اینقدر مشکل داشتیم یادم را بیاد به اون رفت داخل بیمارستان برای باش صحبت که بگه یا پیل مجوری کنی یا بران سند در دارم من به تو گم ما خدونست نیست کاری دست برنه ولی گم دقیقه بعد گفته اصلا آدرس دهشو بیای رو؟ نه آدرس خب نامش ولی خب اگه مثلا بخواه این کنه آدرس تیتره پیدا کن کار نارستش این خراب بوده نمیشه کربن راست کنی رو پیل سند آدرس خب ما هموسه دامش بید چون مثلا اگه مشکلی چیزی پیش اومد
با هم صحبت دلی کردیم یا نه اگه بفهمه یا آدرس این ندامش آدرس خونه میری ندامش سچوره بی خدا اون موقع رو بی که بخوای رات میری سراغ جرا میری هم خدا دستی شد و خداش میری اونو استانه خدا همه نکن رات میری هم سشی گو شما آدرس اونه میری ندامش بی چون خمو یه جای مشخصی نوشته سلام سلام گای کرساب سنده سلام خوبه؟ سلامتی ممنون خاله بله سلام سلام خوبی؟ سلام نام بهم رفت بیمارستانه مریضو بیره بس این چیزی که سنه رجوع تنه بغلقت تایبه تا سنه آزا جیری باسی صبح رحمت تحویل ماشینی بودی که بچه کشیلو دارم الان ما گرفتار رو بیریم با من گوشه بیمارستان بسته هم بفروش نمیش سنهش لازم دوری حالا یه روز تا سر ما مونده وقتش نی روزم والا با اون مریضه با اون درمان کنم پیل نیازه حالا شاید ما بتاییم این درو دورش کنیم تا سر موقع شد اقل بلش شاید زورو بود رئیس رای ناره میتونم با اون الان بیمارستان بیسته خب خب ما گفتم من با من تماسی رو به اون داخل بیمارستانه حالا ایسی او دست زمان. رو داخل گو تا بد ما موندی یعنی نیبوی دست رو فرصت بمونه یه جایی پیلت جور میکنم نه خب پول زورش کنه الان نازش 2 ماه بیره خب قانون خب قانونی حالا باید 2 روز هم صبر کنیم تا من ما چه که نترسیم کارش کنیم قانونی خواهد صاحب کنه خیلان شو قیس اقل الان باید بیمارستان بیسته باید الان 3 بیمارستان بیسته بود تا من شاخن چکنی نی باید نه من ما خطر تحویل به تاسنه ما آزار و بستاخون رو بفروشم برم حالا این 2 روز فرصت به خواهشی کنه تا من یه میتونم جایی پیلت خاله جور میکنم ایا نترسی من خواهم تحویل میتونم خاله یه هم درسته ما اینو چون باش صحبت کردیم توافقی بیم ولی خاله اگه به خاطر خوش 2 روز اش فرصت به 2 روز در نو بیسته کاریش کنیم حالا تو بیا داخل بشین تا باید برم نه تا یه خبرم صحبتی باید بیمارستان حالا باشه یه صحبتی باید چی کنیم من راضی نیبود حالا من باید برم بیمارستان بخو اومد چاید ما برای خط قشنگ تحویل بید خیلی مثلا نره چنه کنی صبح با سرباز یا لازم باید بخو ولی گو هم ته چه قشنگ برای خط تحویل بیده سنه ما آزاد حالا یعنی نیبور صبر کنی 2 روز صبرم کن من نیتم من الان عجب مثلا عجب بیره می زخمی شما بیام مثلا سنه را جلوی شو حالا با ما یک کار چه الان ما جیر بست بود خیلی آم خوبی بیده و دیر رمیش ای کارش اقا اپراتور باید صحبت چی بود حالا یعنی 2 روز هم باش فرصت نی میتونم چه فرصتی دارم با هم سخت بود بیمارستان بیسته ای خب امروز هم خب وقت داری تعطیل نیتر بره خب دو بخواب رو باز صبح بره صبح اول وقت صبح زیر پای روحش تعویل بره سنه را آزاد کنم بیام بفروش حالا تو بیا برای داخل تا ماه صحبتی باید کنید همه جرمای دقیقی او بیمت خیلی بار رفتی نه دست نکنم باید برم سی بیمارستان همین پیل کل زور کنم اصلا مادر شهر اومد رفت خیلی این چرده کار خرابی چرده کار انجام داره شهر خیلی بده کار رو بیره منی تا همه بده یه لبون چی بخواست نده به این ورداره ما میره چی رو مردم نخمه تا یه پرو فرصت دارم یه پرو خواهم فرصتی دارم اگر رفتی خرفتی اگر نرفتی هم مجبورم با سرباز بیام من ترسی پیل بیه خواهم هیچی طوری نیست حالا بیا داخل بشین اشکال نه خیلی فرصت تشبیه نه بیا داخل بشین استراحت کن هوا گرمه تایرومه حداقل بیا داخل بشین
نه لا بیا داخل تاتوی راست کنوسی یه صحبتی با اکی نمیتی بازم دست در نکنه الا فرصتش داریم. یه خواهی لومه آه برام بخوام چه برام حالا هستی بیمارستان باشه بیا حالا یه دقیقه بشین کامل نه خب بیا داخل بشین. داخل بشین حداقل. یالا برا بالا تر باش کاری کسی حالا ما چیز زیاد ایره نوریم که بخوایم وقت پذیری کنیم ولی خود در حدیت سوی یک کلبه مالی بنده خدا خوش نیسته چه فکر کنیم مال خوش مال یکی آواره ای خانم و دمیره دیش فعلا داخل زندگی کنه بنده مال خوش هم نیسته. خیلی وضعش خرابه کلبه و کن خدا استیکو حالا میلش کامل واضح خدا مزاش خرابه خدا مسی هم میگن شرایطم خیلی بده یه جای نار یه هم مال من نیستو نوی مال چه؟ نه نون مال چی ما خواستیم بریم داخل روستا بپرسیم من ایدمو چه تعمیرش کنیم یا نیمو باید بپرسی وقتی مثلا یا نیری صبح یا نیری مثلا دوباره خواهد بپرسی ضرورت کنی دوباره آواره بچشی آقا براتو بزنم باش صحبت کنم باش. باش نمه باید براتو یه نبرات صاحبش خب چه قشنگ راستش کنی باشه الان پیگیری کنم تا صاحبش پیدا کنم پیجیری کن گناه داره فقط خدا بد نه بود متش بی بود آدم خوبی بی خیلی به ما سرچه خیلی مهلتمون دا به اون مریض رو ببین انشالله خدا شفاش بگی خیلی آدم خوبی بی خیلی به این خانم لطف داشت خیلی بهش فرصت دا لام که دیگه در روز صبری کنم تا سر ما دست خود تندر نکن حالا ما در نترسیم کاری کنیم بالاخره کاری کنیم که به ضرر تو هم نه بود حداقل بتری به تا درمان کنیم ما الان میخوام مزبور ببینم هرچی هم میبینم نه خوی دونم خوی گنده وقتی چاره ای نبوی ما هم باید کاری کنیم که تا هم بتری به تا درمان کنیم چاره ای نیست کاری کنی حالا تو اصلا شرایط کلبه نبینی کلا خیلی خرابه یعنی مثلا ما دوش رفتم کار چردم یه دومی به انزاس چی فروتم باز اصلا هیچی دستگیرم نبودی یعنی مخواستم باشی وسیله لبسونم یه مقدار پیلی هم باز خون نام سرش اصلا داخلی وضع کشور هیچی نیبوی پیلی یه چی درست کار کنی مزیده جلون رو بینه هم رفت و بالا دستی هم میگم حالا چند روز فرصت بید تا ما جفت زور کنم برم بپرسم من کسی سو که مچم کنه خب نیستم پیده که خیلی این دمای تا یه جای جفت زورش کنم بیمه الان ما یه 5 رو فرصت دادم الان برای تلاش خطا هم کن میخوام تلاشی کنم چی چند تا البسونم یا مثلا اخوان دست مجرا هم بگم مثلا تا یه 10-15 رو دستم کنم دستی در نکن ولی تا پنوی خودت تلاش کن نه چی بود حالا تلاش میکنم تامه میتونم یه مقدارش زور کنم میده باید برم دیر رو بیره نه سب تا اوزوش بیاید توی یه چی بخواد ها سب کن هوا گرمه حداقل اینقدر رومه خانم تو گفتی 2 بچه دارم پای بچه‌ت کنه ما 2 بچه دارم تا مادر شوهر میخوادم ما شرایط نجدارش ناشون دادگاه هم 3 شون چون سرپناه نوری چه من زندگی کنی بچه فعلا و تیسونیم تا یه سرپناه یه چی چه خود مثلا متعلق به خود بونه ما چسی بود چه خیسی بیا بچه تو بود باید ما چطور مثلا ناوی جلو تو چطور طریقی اومده ما پیدا شدم بود ما پیدا بردنش بی زندان به خاطر بده کوری شوهرش ما گشتم داخل این املوکیل ایناست بودتونه پیدا کردم داد پای صبح چون سنن ناجروشند ایتالا اصلا زهرانه نه بود نمیشه اصلا ما خیلی من نرسیم ولی خب آدم درستی چون من رفته سندی ناوه جلو ما بای ما دوی موی نزدیک 4 سال فوت شده وی خب با ما همه جا در خره او بال ای باسنه اینه جلوی ها جلوی یو همه کاری کنه اصلا من چطوری اومد مثلا سنان ها رو جلوی شا الان میرد کنه فقط میره من خب میره حالا به کار و بیره بردش زندان خیلی به کار و بیره ده پلیس رو من یه چند رو مبین مرخصی
در سراغ پرونده شد چی پلیس دوم هم وزید رفتم بردنش. البته یه چیگه شوهر دوم شه، شوهر اولش کلا فرار که شوهر اولش تا الان به خاطر سجلی که شوهر اولش امضا چه اینو به سنه نگیروش مسعود شوهر دومش بی که ده خوشم خواست باش ازدواج کنه دقیقا روز عروسی شو طلبکار اومد دست پنزه سر دستش بردنش. من اوزشون کن پایسی چی اینو پرسایی سالی پرسایی به نظرات اینو چیرش هم معلومه آنی برنامه یه چی دارم حالا استعاله سیستم بیچه پرسی جای گم زردی منو هیچی خواستم منم مجرد متحد میرد کنه یادت کنه خب یه خود مطمئن باید جمع مجرد به الان تا خانوادهش بید خود آم مجرد یه خواهش تینانی هم کوی بیابون زندگی کنه ده یه مشکلی دارم مشکل ناشتمی نیمم یه آقا پراپره هم میشه شاید ساده سانه بوده بیشتر وقتا هم میتیمه بالاخره مراقب یه حیوانی آدمی آزار اذیت هم نرسونه آدم مجرد خواهد مشکلی سیش بیاد داخل خانواده تا خانواده شیسته آدم مجرد خود توری نیست بیا داخل کوی بیاد فیش مثلا ایال داره و من داخل تا مثلا ایال چیناره فیش مثلا یا دروغی داره مثلا یه چی نه چی دروغی داشتم بودم زخم ستادم یه بسیده هم دیوم اسمش علی اصغری اصلا نشنفتی کسی بسش گم کرده بویی؟ چند وقت پیدا شده ملکت خسیم خود نویلم نیست این زفتشون میکنه در چطور کنه بچه کته ماده اپراتوری باش مواظب باش دست نکنه سری بمون اپراتوری باش معلوم خاله خواهشی کنم جونه بایستان برم الان خواهشی کنم این چند روز فرصت ما به تا منم ایترین پیلجی کنیم باشه تا قوم یه هفته فرصت دیدم تلاش خطا کم خمان تلاشی کنم باشه دست در نکنه سلام تا منم چی کنه خدا هم بگو خیلی ممنون که این سنده نجرمون انشالله خواهشی کنه پیلش زوره بویه بخیر شرمنده هم داره خداحافظ بخشید باش سیگو آقا پراتو باسی ها نونم هم خود به نظر نیم آدم بدی بود نیم از بوش بی باید چه بوی سر تخت وارستان می باز فرصت های داولی خود نونم باید سکنیم اصلا چی لکنی جوری کنه دا هم فرصت داری فقط فرصت سیه بشه سیم چه پلیس باز نه بوره یا حداقل صاحبی کلبه پیدا بود تکلیف شد با اون مشخص در مونده و بیرون حالا پیرم باز کوری جور کنه حالا بگی بخوام جور کنه کوری جور شده پیچه خیلی سهزینه الهی خون هر تاری بویی حالا شاید فقط همون سود شکم کنه دنیا خود قصد کن
چی که ببینه نشی که آقای منادی اصلا با آقای منادی صحبت بچه خیلی چی کنم نه با آقای منادی صحبت بچه بگم به شرط ای پیله بی مسعود از زندان آزاد بچرده اونو منی تا زنده دخالت کنم بعدا مسعود جروم بیرون و دست من ناراحت بود هر تصمیم خیلی بجری خود بافت ملاسی یکی پیلا جور کنم پلاش خمه کنم یا جای قرضیتی کنم ولی می زنده نیتران دخالت کنم چون اگر مشکلیستی خود پیش اومد باز یا میری اذیتت کنه یا مشکل مسعودت مثلا یه چی پیدا بکنه چش کنه بیا در و دست من ناراحت بود نیتران باید هم بگم باش ازدواج کن باش ازدواج 100 میلیون هم پیل نی که بخوایم 5 روز دروش من 2 ماه هم نی بود من 3 ماه هم نی بود اهلا بیخو ماست بریزم بیا بخیر دست در نکن خیلی تاله هم ماست نخردم بید نه خواهش کنم حالا بیشترش خب پیل خود بی ولی یه مقداری هم نام سرش چون اصلا با ای کار کردن و ای وضعیت نیو بسن پیل خورده خرای تایم داره ولی چه برسه سنه تاسو به سما یه خورده این من تاکنم کنیس کنم حالا بیانم خبر راتو خواهی توری خب پایه ناره چطور یه روزانه بادی بیا همه شید بود حالا بینم نیو یه چی نیو داخل این پیلی خواهی آیا زمین یه چیزی کنیمه هر کاری بری خود راستی چرمون با هر سختی که بیره راستی چرمون پیل نیای ما باید تکلیفونه مشخص کنیم چیچه؟ الان تیرن مثلا درست نکنی خشو باد یا داخل چند روز ده هوای تو جمعتره بود الان ده ماه آخری بهاره چمده چه جمعتره بود تویسونه بود ممکنه ما رو اینا هم بیان اجرا خیلی ترسیم هم راستش کنیم صاحب کلبه بیا بگه سی تیرنه درست کردیم با هر جوری و بیاد صبح ده حتما برایم داخل روستا صاحبش پیدا کنیم اصلا نونو صاحبش چیه اصلا؟ خیلی با برایم پرس کنیم پیداش کنیم چون الان بلا تکلیفی ماندیمه من حالا اصلا دوباره همون اینو ما گرد خواهد دوباره میسترم و دردم بتمنه دردم من خیلی زنگ بزنم پزشک نه قرص دارویی تموم کردن؟ استفاده شدم اگر باز حالم بدی بود حالا تا ما فیلم برداری قطع کنم باز رو میسونم سید ولی خب باز دوباره اگه دوری بود و بیا سراغت و قرص دارو حل نی بود با حتما به آزمایش دکتران بی اگه موقت خوب بود فعلا ناره باید جایی بود که دائمی خوب بود مثلا ایران همیشه گرد خاکی رو حالا هی بدی بویه خیلی سکنی؟ گرد
اجرام ولی ایره توری فعن آره ایره باز سیمان کنی توری الان زروشی زنی باز دوباره خاکی کن دقیقا همچه سری راه ایگان ایره باد اگه سیمانو بی خیلی خوبه جرد خاک هم نیم الان دوباره بارون که بزنه یا الان دقیقا سری ربره دوباره خاکی یا به در فیلم برداری قطبی باشه ما یا هیکم نمیشه بگاه کدکو دوباره برگشتونه سلام سلام من بخشی که برمزان تو بید یه من بعد مشکلی لایی بی ولو شدم من ایره نبسته ولی ایره باد زیادی اگر بیرون واسه بخیسه باد بردشه ولی برو داخل سیلی کن شب واسه بود داخل اون جایی که نشستی بی بیرون بجرد یه گشتم که همه رحمم نرمش با اون ساعت ایره بری چه بیم ایره همه جویل شیردی بی ولی باد خیلی یا شب واسه بود داخل اون جایی که نشستی بی بیا گان موز این بسته برو پای برجه مربوط سنجل بده یه مونه اینه اینجا با اومن جدمی اینجا شه ما بی دارگاه که سنه بزنه اومه گو باید خط تحویل بری خش تحویل بری تمام بزنه اینجا مربوط منه ما سعی کنیم یه چند کیلو جوت میاره هر کدی سعی کنیم جوش مدین لو چنو بیرون تاوامای تو با برگشت اومد با وقت من حواسم نبی همه حواسونه بی زوجه لازم منجنه ناره نه بتاش نهاره منجنه ناره بسته نه بس اگر کاری چیزی ناری برم سلام باش. من کاری اکی داری نه خواستم این سایل از بپرسم نه بپرسم نه ولی سلام بهم خواست می‌ساقم نانو مثلا رفتارش مشکوکه این سوال خواستم بپرسم برجه جویل که دوباره مادینش اون سوالی که پرسیم مجرد یا متحل کنسکا بگم احساسی کنم برجشه و قصد ویل چه بی حتما ولش چیز بعد از بیای ساعت بپرس همین نگاه میگم احساسی کنم برجنه و قصد ویل چه رو کسی تو لای کوشه بسمی اصلا تو یادشی بس نمیدونم کلی نترش کنم نه صاحبش پیدا بیانه مثلا یه گوری یا چی بیترسی بیاردی دیگه چی خب اینجا نانو برداشتیم اینه بزنیم بالا خب ممسی همیه گم باید تجلیفونو مشخص کنیم باید صاحبش پیدا کنیم نه اصلا کلبش ایخا نیخا ایخا ازارش بیمش ایخا چطوری چه برنامه ایسیش دار اگه بفهمیم حالا ایتریم مثلا یه دستی به سر ریش بیچشیم یا سر سامونی کلبه کوبیم خب نونیم با براییم دنبالش بگردم صبح حتما با براییم دنبالش خیلی اصلا خیلی چسیفه یعنی اصلا شابازو میشه خواستم حداقل با بلا تکلیفی داریم دوباره از یه طرف مشکل میرینه سیاه بینی صبح دوباره اگه
صاحب سند اومدم تو میخوا فقط دنبال به اونه ها زیاد سیت صاحب سند اومدم توی ما سی خواستی بس کوچی 2 ساعت ویسی با میری بس کن خب تا من کم با بینندگل خداحافظی کنم صبحم هم به کار خاصی انجام بیم یادم را خواستم بگم برو این هم تی شاچی مسعود باید صحبت کنی چون هم گو هم با بریم دنبالی صاحب کلبه بگردیم تکلیفونو باش مشخص کنی باش تا فعلا با بینندگل خداحافظی کنم